از خوردن این ساندویچ سیر نمیشین. با هم دیگه درستش کنیم. زبان پاک شده و تمیز شده رو با یک عدد پیاز متوسط، یک عدد هویج، چند حبه سیر، 2 تا برگ بو، نمک و فلفل و زردچوبه که هر کدوم نصف قاشق مربا خوری هستش رو داخل قابلمه میریزیم و روش آب جوش میریزیم تا جایی که روی زبون آب بگیره. داخل قابلمه 3 تا 4 ساعت زمان میبره تا زبان کاملا بپزه. تا پخت زبان کامل میشه بریم سسش رو درست کنیم. سس مایونز با خیارشور رنده شده، جعفری خورد شده، نمک و فلفل که هر کدوم نوک قاشق مربا خوری هستش رو با کمی آب لیمو یا سرکه خوب ترکیب میکنیم و میذاریم یخچال تا موقع سرو کاملا مزه‌دار و خنک بشه. بعد از تقریبا 3 ساعت زبان کاملا پخته از قابلمه در میاریم و تا هنوز داغه یه شکاف روی زبان میزنیم و پوستشو به راحتی جدا میکنیم. بعدم میذاریم کمی خنک بشه و برشش بزنیم. قبل اینکه ساندویچمون رو آماده بکنیم بگم که حتما کانال رو سابسکرایب کنید و هر هفته با یه ویدیو جدید همراه هم باشید. ضمناً ممنون که لایک میکنین. من گوشت رو به تیکای کوچیک‌تر برش میزنم که شما میتونید با چنگال ریشیش هم بکنید. من از یه تابه استیل برای سرخ کردن استفاده میکنم. قبل اینکه گوشت رو بهش اضافه کنم تابمو نچسب میکنم که توی ویدیوی کباب تابه‌ای بهتون نشون دادم که چجوری نچسبش میکنم. با مقداری روغن گوشت رو تفت میدم، نمک و فلفلش رو اندازه میکنیم. اگه کم بود مقداری اضافه میکنیم. 3-4 دقیقه گوشت رو تفت میدم تا گوشت کمی قهوه‌ای و کمی برشته بشه. یه ملاقه هم از آب گوشت بهش اضافه میکنم و دوباره کمی تفت میدم. حالا مواد گوشتی ما آماده است. ساندویچ رو با هر چی که دوست دارین میتونین آماده بکنین. من اول سوسیو که آماده کرده بودم به همه جای نونم میزنم. بعدم از خیارشور، گوجه و کمی جعفری استفاده میکنم. ساندویچ خوشمزه ما آماده است. امیدوارم درست کنید و لذت ببرید. از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودین سپاسگزارم.